اینجا بزرگترین میدون تهران و یکی از بزرگترین میدون‌های کل جهانه، میدون آزادی. یه سینمای سه‌بعدی بوده تو زمان خودش، با آبرنگ نقاشی شده. چگالی بالا در واقع حجمی بالا از 53 سال پیش تا به الان این آسانسور داره کار میکنه. میخوام این قسمت بهتون یه الاغ نشون بدم. علی جقیل، چهارم برج آزادیم، تو ارتفاع 40 متری با حراستشون صحبت شد در رو برای ما باز کنن و بتونیم از بام برج آزادی دیدن کنیم. خیلی باحال بود. خیلی ها این برج رو از دور و اطرافش دیدن اما نمیدونن داخلش چقدر عجیب و جذابه. فکتای زیادی هم داره که تمام اطلاعاتش توی این ولاگ بهتون میگم و مطمئنم براتون خیلی جالبه. تا آخر ولاگ همراه من باشین، بریم داخلش. برج آزادی نماد تهرانه، یعنی تو زمان خودش هر کسی که میرسیده فرودگاه مهرآباد و به تهران میرسیده، اولین برجی که میدیده برج آزادی بوده و ارتفاعش از سطح زمینی که داریم راه میریم تا بالا 45 متره و تو زمان خودش بلندترین برج تهران برج آزادی بوده. محمد رضا شاه پهلوی موقعی که می‌خواست این برج ساخته بشه، نیتش این بوده که یه پیوند ایجاد بکنه بین ایران باستان و ایران مدرن که جشن 2500 ساله شاهنشاهی ایران رو می‌خواسته تو برج آزادی با تأسیسش جشن بگیره. و یه چیز جالب بهتون بگم، زمانی که برج آزادی افتتاح میشه و ساختش تموم میشه، حدود 3000 تا مهمون داخلی و خارجی اینجا بودن و واسه اولین بار از منشور کوروش اینجا رونمایی میشه. برای طراحیش هم یه مسابقه ای رو راه میندازه که هر کسی طرحی داره بیاد ارائه بده. و کی طراحیش کرده؟ یه جوان ایرانی به اسم مهندس حسین امانت که تازه از دانشکده معماری دانشگاه تهران فارغ التحصیل شده بودن و اون زمان مهندس امانت کاراشو کرده بوده که از ایران بره آمریکا. خیلی اتفاقی تو روزنامه میبینه که همچین مسابقه‌ای برگزار شده و تصمیم میگیره که یه طراحی انجام بده و طرحشو ارائه بده برای همچین مسابقه‌ای. این طرح رو میره ارائه میده به اون ساختمونی که میرسه، میگن که طرحتو بذار اینجا حالا نگاه میکنیم. اصلا فکرشو نمیکرده که بخواد طرحش جدی گرفته بشه. بذارش اونجا. با خودم فکر کردم مثلا اینا جدی میگیرن این کارو یا نه. بعد یه مدتی باهاش تماس میگیرن و میگن که طرحت برنده شده. گفته بودن این طرح هیچ کدام منظور رو حاصل نمی‌کنه، تنها اینه که نزدیک به اون. حدوداً یه فکتی هستش که 9000 طرح و نقشه برای ساخت برج آزادی ارائه شده تا به این طرح رسیده و حاصلش میشه همچین شاهکاری که میبینید برج آزادیه و اون زمان برج شهیاد نام داشته. اون زمان که مهندس امانت این برج طراحی کرده، فکر میکنید چند سالش بوده؟ فقط 24 سالش بوده. طراحی برج شبیه آدمیه که انگار آغوشش رو باز کرده و به هر کسی که طرفش داره میره خوش آمد میگه. این بنا واقعا مثل یه پدری اینا رو در آغوش گرفته. این برج نمادی از ایران مدرنه و یه تلفیقی از معماری ساسانی، هخامنشی و اسلامی داره. توی ساخت این برج 46000 قطعه سنگ بریده شده و به کار رفته. خطوط موازی و کشیده پایه‌های برج یادآوری معماری هخامنشیه. قوس اصلی میون برج یادآور طاق کسرای دوره ساسانیه و قوس بالای قوس اصلی یه قوس شکسته است که از دوران بعد از اسلام در ایران الهام گرفته شده. سنگایی که توی این برج به کار رفته خیلی زیاده و پایینای این پایه ها رو که میبینید ضخامت سنگا بعضاً به 25 سانتی متر هم میرسه. برج توی 4 تا مربع طراحی شده و پایه های برج که میبینید کشیده شده توی قطر این مربع ها اومده پایین. این پله هایی که الان داریم میایم بالا الهام گرفته از پله های آپادانای تخت جمشیده و این هم برج آزادیه که ساختش 28 ماه طول کشیده و توی مهر ماه 1350 این برج ساخته شده و توی متریال هایی که برای ساخت این برج استفاده کردن از اکثر متریال های استان های مختلف ایران استفاده شده توی این پروژه. تو ساخت نمای برج آزادی از سنگ های مرمریت جوشقان اصفهان استفاده شده و میگن چیزی حدود 25000 قطعه سنگ برای اجرای نمای این برج استفاده و نصب شده. الان با هم داریم میریم زیر برج آزادی و کاشیکاری هایی که میبینید الهام گرفته از معماری صفوی هستش که داخل این لوزی ها قبلا نورپردازی میشده که الان دیگه اون نورپردازی انجام نمیشه و خیلی اون موقع قشنگ‌تر بوده. وقتی تو فضای باز بیای زیر مرکزیت این برج، دقیقاً اینجا قرار بگیری، سرتو که بیاری بالا
دوربین گوشی تو زوم میکنی 2 تا کاشی میبینی. سمت راستی نوشته 1350 که سال ساخت این برج بوده و سمت چپی نوشته شهیاد که اسم قبلی برج آزادی بوده و حسین امانت مهندس معمار این برج که زمانی که این برج رو طراحی کرده فقط 24 سالش بوده. اینجا درب مخفیه که تو پایه برج دارید میبینید و برای ورود به آسانسور بوده. برای موقعی که مهمونهای خاصی که می اومدن و میخواستن داخل برج برن از این قسمت به داخل برج هدایت میشدن و با آسانسور میرفتن بالا. میخوایم بریم وارد مجموعه بشیم. قبل از اینکه به برج ورود پیدا کنیم دو طرف دیوارایی که میبینیم پلانای برج هستش. اینجا پلان ایرانسرا هستش، پلان میدان آزادیه و گنبد رکن. اون سمت پلان طاق و 4 تا پایه برج آزادی و این هم پلان نمای برجه. سنگ پله های برج از گرانیت کردستانه که 53 سال قدمت داره و یه فکت جالبش اینه که تا به حال یک بار هم ساب نخورده. این قسمتی که هستیم سالن سیمولیشن هستش که یه سینمای 3 بعدی بوده تو زمان خودش که حکم سینمای 7 بعدی زمان ما رو داشته و ظرفیتش 50 نفر میتونستن اینجا بشینن و صندلی‌های متحرک هم داشته. این نقاله هایی که میبینید از زمان ساخت برج وجود داشته تا به همین الان، یعنی 53 سال قدمت داره و ما الان توی سالن ایران شناسی مجموعه آزادی هستیم. اطراف رو که دارید میبینید نقشه ایران هستش. 17 تا استان داشته اون موقع و توی هر استان میبینید که صنایع دستی، صنایع پتروشیمیشون توی این گوی‌ها قرار گرفته، دقیقاً تو همون جایی که اون استان بوده. خطای زردی که میبینید مسیر ماشینرو بین استانی بوده و راه آهنشون بوده. خطای آبی هم مسیر رودها هستش. سمت جنوبی و سمت شمالی هم 2 تا فواره آب داشته قبلا که الان فعال نیستش که دریای خزر و خلیج فارس رو نمایش میداده. خیلی ایده جذابیه که نقشه ایران رو کف اجرا کردن. الان اون قسمت توی نقشه میشه یزد و ماکتی که قرار دادن اونجا مسجد جامع یزد هست. این قسمت هم خورشید قرار دادن که منظورشون طلوع خورشید از مشرق ایران زمینه و تو قسمت دیگه یه خورشید دیگه گذاشتن که غروب خورشید اونجا هستش. سالن آمفی‌تئاتر برج آزادی هستیم. صندلی هایی که میبینید از 53 سال پیش هستش و سقفش رو دقت بکنید با آبرنگ نقاشی شده و پشتش لایت قرار گرفته که وقتی این لایت روشن میشه این طرح رو میبینید که طرح تالاب انزلیه که خیلی قشنگه و پایین تمام صندلی ها این نقش و نگارایی هستش که پشتش لایت روشن میشه. این تصاویر رو شما میبینید. از حافظیه شیراز هست، تخت جمشید هست. اولین موزه شهاب سنگ‌های ایران که شامل تقریباً 1200 قطعه از اجرام آسمانی یا شهاب سنگ‌هایی که گاهن فقط نورش رو در آسمان شب دیدیم، الان می‌خوایم به اتفاق هم این سنگ‌ها رو از نزدیک ببینیم. این امکان وجود داره شما میتونید برای اولین بار به یک سنگ آسمانی، به یک شهاب سنگ دست بزنیم، لمسش بکنیم تا حدودی متوجه تفاوت‌های این سنگ با سنگ‌های سیاره ما بشیم. خیلی صیقلیه. می‌کنم که سعی کن بلندش کنی این سنگو. چگالی بالا در واقع حجمی بالای این سنگ خیلی سنگینه. تشخیص و شناسایی این اجرام آسمانی هستش. بزرگترین شهاب سنگ ایران، رکورددار بزرگترین شهاب سنگ ایران تا الان ثبت شده. این سنگ 130 کیلوگرم وزنش، تقریبا 3000 قطعه شده و نکته جالبش اینه که این سنگ تقریبا 25000 سال پیش برخورد کرده به سیاره ما و اخیراً پیدا شده. تمام این سنگ‌هایی که در این مجموعه وجود داره تماماً سنگ‌هایی هستش که به واسطه یک شخص ایرانی، یک جوان ایرانی به نام آقای حجت کمالی معروف به مرد شهاب سنگی تونسته جمع‌آوری بکنه، ثبت بین‌المللی کنه و با افتخار رتبه ایران عزیزمون رو از 122 ارتقا دادن به رتبه دوم در کل دنیا. قدیمی‌ترین شهاب سنگی که به ایران برخورد کرد. تقریبا سن زمینی شدنش 50000 سال هست. اینجا کپی پلان های معماری برج آزادی هستش که موقع بازدید کننده ها بلخص برای دانشجوهای معماری این قسمت خیلی جذابه. برج توی 4 تا مربع طراحی شده و پایه های برج روی دقیقاً قطر این مربع ها ترسیم شده و اومده پایین. این بنا
توی 4 تا مربع جا گرفته و پایه ها روی قطر این مربع هاست. ورودی اصلی مجموعه آزادی هستش، سقف‌ها به صورت پلکانیه و هی داره کوتاه‌تر میشه. چرا؟ چون این معماری برگرفته از زورخونه‌ها، ورودی زورخونه‌ها و ورودی خانه‌های قدیمی هست. شما زمان قدیم که می‌خواستید وارد زورخانه بشین، البته الان هم هنوز این اتفاق میفته. یا خانه‌های قدیمی ورودی‌ها کوتاه بودش، باید تعظیم می‌کردیم بعد وارد سالن می‌شدیم. زمان گذشته هم اینجا همین اتفاق می‌افتاده. هر کسی که میومده وارد سالن اصلی یا تالار کهن بشه، باید تعظیم می‌کرده بعد وارد مجموعه می‌شده. این ویترین تاریخی برج آزادی هستش. اگر به تابلوی بالا نگاه کنین 4 نفر رو می‌بینید. برج آزادی 4 تا رکن اصلی داشته، 4 تا سازنده ایرانی که هر 4 نفر ایرانی بودن. بالا سمت راست آقای مهندس محمد پورفتی که ایشون سال 1370 متاسفانه فوت شدن. بالا سمت چپ حسین امانت که اون زمان 24 سالشون بوده، دانشجوی معماری دانشگاه تهران بودن. الان 83 سالشونه، تو ونکوور کانادا دارن زندگی میکنن و در قید حیاتن. پایین سمت چپ آقای قنبر رحیمی، تأمین کننده سنگ‌های بدنی برج آزادی و سنگ‌هایی که شما الان روش ایستادید بودن ایشون. پایین سمت راست سرپرست کارگاه آقای ایرج حقیقی که ایشون هم متاسفانه فوت شدن. قرار بوده دور میدون پل بشه که ماشینا گذر کنن و زیرش حجره بشه که آدم عبور کنن. یه چیزی مثل میدون نقش جهان. ویترین سرویس پذیرایی هستش. سمت راست سرویس پذیرایی آبی درباری که برای مهمونای خاص و خارجی استفاده می‌شده و سمت چپ برای مهمونای عادی استفاده می‌شده. این ظروف پذیرایی 53 سال پیش با طرح تلاقی خود برج آزادی از کشور چکسلواکی وارد ایران شده. ما الان داخل تالار کهن هستیم. 5 متر زیر سطح میدان هستیم، خود مرکزیم. 4 تا پایه‌ای که می‌بینید در 4 طرف همین سالن قرار گرفته که داخل هر کدومش راه پله و آسانسور به صورت ضربدری و قرینه روبروی هم دیگه قرار گرفته. یعنی 2 تا آسانسور و 2 تا راه پله به این شکل. برج آزادی هر چیزی که درش می‌بینید برگرفته از نمادهای تاریخی هر شهر ایران هستش. به عنوان مثال گنبد بالا برگرفته از گنبد کاووس، آرامگاه خیام، آرامگاه ابوعلی سینا هستش. پایه‌ها برگرفته از طاقی‌های چهارکده نیاسر کاشان. ورودی‌هایی که به سمت شمال و جنوب دارید مشاهده می‌کنید برگرفته از دروازه مسجد وکیل شهر شیراز هستش. ورودی‌هایی که به سمت شرق و غرب مجموعه می‌بینید برگرفته از طاق کسرای بغداد و این آبی‌هایی که بالا می‌بینید این قسمت اینا برگرفته از سربرجی‌های برج طغرل هستش و ستون‌هایی که به بغل می‌بینید اینا هم برگرفته از معماری هخامنشی. توی این سالن 1400 تا دوربینه که برای یک نفر کلا آقای محمد علی جدیدالاسلام که هم خودشون هم اجدادشون کار تصویربرداری انجام میدادن. از 53 سال پیش تا به الان این آسانسور داره کار میکنه و از همون موقعی که این برج ساخته شده آسانسور داشته که داریم میریم به طبقات بالاش. این آسانسورها هدیه شرکت شیندلر سوئیس به ایران هستش که موتوراش از پایین به بالا روغنیه و موقع حرکت هیچ لرزشی شما حس نمی‌کنید. رنگ استیل رنگی که استرس میاره و شما برای اینکه استرس نگیرید توی این آسانسورها بینش اومدن رنگ سبزابی کار کردن، مثل انگشتر فیروزه که هستش. شما وقتی به این رنگ نگاه کنید استرستون کم میشه و داخل آسانسور کمتر استرس میگیرید. دقیقاً همون ایده‌ای که توی اتاق عملا هستش، دیوارهاش رو نگاه کنید همین رنگی هستش که باعث کاهش استرس میشه. طراح معمار این بخش رو به صورتی طراحی کرده که شما به محض اینکه از آسانسور میاد بیرون چشمتون به بالا میخوره و دوست دارید که برید بالا رو هم ببینید و اینجا که وای میسین هم منتظر مونده برای آسانسور هم خسته نشین. خب دوستان میخوام این قسمت بهتون یه الاغ نشون بدم. آقای علی جقیل اومده اینجا یادگاری نوشته. یعنی تو چقدر میتونی الاغ باشی که بیای اینجا که یه آثار باستانی هستش. حالا اینجا برج آزادیه، یه الاغای پروفشنالی داریم توی تخت جمشید میان یادگاری مینویسن. واقعا چه کاریه، من اصلا درک نمیکنم. دیگه کم کم داریم به طبقات بالا میرسیم و شما شکل این آسانسوری که میبینید به خاطر پایه های برج به شکل زوزنقه هستش. ما الان طبقه 4 برج آزادیم تو ارتفاع 40 متری که اسم این طبقه گنبد رکن هست به خاطر همچین گنبدی که 3 تا کار خیلی جذاب انجام میده این گنبد. اولیش این هستش که وقتی برف و بارون میادش با شیبی که داره آب رو به سمت کفشورها هدایت میکنه و عملا شما یک آبنمای طبیعی دارید. دومین مورد، اینجا بادگیرهایی که ما داریم الهام گرفته از بادگیرهای شهر یزد هستش و این گنبد باعث میشه که اینجا یک گردبادی شکل بگیره و یه باد خنک و قوی رو
به سمت طبقات پایین از طریق راه پله انتقال بده که تا طبقات پایین که 40 متر اختلاف ارتفاع داریم رو خنک میکنه. و سومین مزیتش هم یه روشندان بالای این گنبد هستش که نور طبیعی برای طبقه دوم و سوم تامین میکنه. به این 6 زلیان میگن مزغل که الهام گرفته از نماد تیراندازهای قلعه ها بوده. سمت غرب و شرق برج آزادی حوضها و آبنماهایی هستش که الهام گرفته از باغ‌های ایرانی مثل باغ شازده ماهان، باغ فین کاشان و آپادانای تخت جمشید هستش. این بادگیر برج هستش که به بیرون که نگاه بکنید این 6 سلیایی که میبینید الهام گرفته از سقف مسجد شیخ لطف‌الله اصفهانه و این لانه زنبوری‌ها و 6 سلئی کلاً نماد مقدسی برای ایران هستش که توی فرشامون هم استفاده میشه و نماد تمدن و زندگی رو داره. یه چیز باحال نشونت بدم. اینجا رو میبینی؟ این ضلع گنبده دیگه. میای اینجا وای میستی، دقیقاً ضلع گنبده که بیرون زده. سرتو میاری بالا دیگه ضلعش نیست. حالا اینجا ضلع نیستش، بیرون زدگی هم نداره. میای اینجا وای میستی، سر رو میاری بالا. باحال نبود؟ داریم میریم بام برج آزادی. چون داریم یه محتوای با کیفیت تولید میکنیم با حراستشون صحبت شد که بیان در رو برای ما باز کنن و بتونیم از بام برج آزادی دیدن کنیم. این روشندانی هستش که ازش صحبت می‌کردیم و دور تا دور بام برج آزادی راهنما زده. اینجا زده برج طغرل، شرق تهران، قله دماوند که هوا خیلی کثیفه اصلا دیده نمیشه، کاخ سعدآباد و برج میلاد. توی بام برج آزادی 4 تا نیم دایره هستش که الهام گرفته از دیدبان‌های قلعه‌های ایرانیه، بالاخص قلعه رودخان. خونه‌های قدیمی تو معماری ایرانی دهلیز داشتن که یه راهروهای تاریکی بوده که اینجا هم این راهرو اجرا شده و یه دیوار هم برای حفظ محرمیت هستش که برای حفظ اندرونی هستش و بعد از این که شما این دیوار رو رد می‌کنید تازه اشراف پیدا می‌کنید به فضا. الان راه پله‌های برج آزادی رو از طبقه 4 داریم میریم پایین و 3 تا معماری مختلف داره راه پله‌اش. این پله‌هایی که داریم قدم برمی‌داریم الهام گرفته از منار جنبان اصفهان و معماری سلجوقی هستش. این قسمتی که دارید می‌بینید سفیده، جنسش از بتون سفید مسلح هستش که تکه‌های خرد مرمریت جوشقان اصفهان هم داخلشه و توی اون زمان استفاده از بتون سفید یه جور نوآوری بوده و کار جدیدی انجام داده بودن. اینجا طبقه دومه و برج آزادی کاملا قرینه است بجز یه نقطه، اونم همینجا. اینجا طبقه دوم برج آزادیه و کامل به صورت قرینه هستش به جز یه نقطه. اینجا راه پله‌اش هستش و دیوارش رو می‌بینید به این شکله، ولی این قسمت راه پله پنجره تعبیه شده. حالا علت چیه؟ طراح این پروژه حسین امانت 3 تا پنجره تعبیه کرده که از این سمت شما به قله دماوند دید دارید و اعتقاد داشته که قله دماوند مادر ایران زمین هستش که الان هوا متاسفانه کثیفه و دیده نمیشه. پنجره رو به همین علت پایین تعبیه کرده که شما برای دیدن مادر ایران زمین قله دماوند سر تعظیم به فرود بیارید و بعد تماشاش کنید. از بیرون که دیدین دقیقاً قوسی که شکل گرفته زیر برج آزادی
همین بتونی هستش که شما دارید میبینید و من الان توی طبقه دومش هستم. این قسمت طراحی پله برگرفته از پله های آپادانه تخت جمشید هستش که با ارتفاع کوتاه‌تر و لبه لبه اجرا شده. کلاً فلسفه طراحی همچین پله های کوتاهی این بوده که خانم ها وقتی میخواستن از این پله ها تردد انجام بدن دامنشون دیگه زیادی از حد بالا نیاد و راحت بتونن از این پله ها تردد بکنن. این قسمت تغییر میکنه و الهام گرفته از آب انبارهای قدیمی هستش که با شیب تند بودن و پله هاشون به اون صورت طراحی شده. کل برج هم 277 تا پله داره. این قسمت تالار فرهنگ مجموعه است و کتابخونه این بخششه. عروسک هایی که میبینید و صنایع دستی و اینجا میبینید گراموفون و دستگاه هایی که خیلی قدیمی هن. و یه چیز خیلی جالب شما بیاین اینجا ببینید، از 53 سال پیش تا الان این میز و صندلی ناهارخوری بوده که من باورم نمیشه این میز سنگی که الان خیلی ترنده و داره استفاده میشه اون زمان همچین میزی رو داشتن استفاده میکردن و همین الان شما میتونی این میز رو توی یه دونه پروژه لوکس استفاده بکنی. اون زمان شما ببینید که چقدر از مد و طراحی جلوتر بودن. این صندلیایی که میبینید توسط یه شخص آلمانی از 100 سال پیش طراحی شده و 53 سال پیش به برج آزادی هدیه دادن که هنوز هم که میبینید طراحی که داره تو پروژه هایی که الان دیده میشه ترند و قابل استفاده است و صندلیایی که تولید شده مابقیش توی موزه لوور پاریس داره نگهداری میشه. 11,000 جلد کتاب داخل این کتابخونه هستش. این یک نمونه از درهای ورودی برج هستش که سنگ گرانیت همدانه. ببین یه تیکه است این سنگ دیگه، اسلب دیگه گرانیت یه تیکه. بعد فکر کنید چقدر وزنش، 3.5 تن. این اهرمی که میبینید درپای 3.5 تنی برج آزادی رو باهاش میشه باز کردش، به صورتی که یه بچه کوچیک هم میتونه اینو باز کنه با وجود وزن سنگینش و کلید تمام درهای برج با همین یه دونه به همین شکل هستش و باز میشه. یه داخلش رو بگیر، این باز میشه این قسمت و کلید رو میذاریم داخل. الان میخواستم درا رو جفتی با هم ببندم، نمیدونستم که این درا نرم و مادگی داره که باید چفت بشه. اول باید در سمت راستی بسته بشه بعد چپی و یکیشون ساعت کرده و اون یکی چرخش اهرمش پاد ساعت کرده. خیلی باحال بود. توی بخش طراحی و معماریش خیلی رازا و فکتای جالبی بود که خودم تا قبل از اینکه بخوام این ولاگ رو ضبط بکنم اصلا نمیدونستم. دوست داشتم طوری باشه که نماد شهر تهران که شهر خود من هستش جوری نباشه که همه بیان دور این میدون دور بزنن و ندونن که داخل این برج چه فضاهای جذابی داره و شما میتونی بیای اینجا حسابی لذت ببری. در نهایت امیدوارم از این ولاگ لذت برده باشید و با حمایتاتون به هم انرژی بدید. خیلی مخلصم. تا ویدیوهای بعد، فعلا.